تا حالا شده حس کنی تمام بدنت داره در برابر یه چیز ناشناخته مقاومت میکنه؟ یه حس کلافگی، کوفتگی، خستگی و انقباض که نمیدونی از کجا اومده. ممکنه سر یه امتحان باشه، یه مصاحبه کاری یا حتی یه بحث ساده با دوستت. انگار بدنت به یه حالت هشدار رفته و همه سیستماش روی اضطراره. اگه راز اتفاقی که داره الان تو بدنت میفته رو بفهمی، به جرئت میتونم بگم جلوی ابتلا به انواع مختلف این بیماری ها رو میتونی بگیری. پس تا پایان ویدیو با من همراه باش تا پرده از این راز مهم برداریم. این حالتی که تجربه میکنیم همون چیزیه که یک پزشک اتریشی به اسم هانس سلیه تمام عمرش رو وقف درک و توضیحش کرد. کسی که کاری کرد که واژه استرس از یک کلمه عجیب و غریب علمی تبدیل بشه به یکی از پرتکرارترین کلمات روزمره زندگی ما. سال 1930 هانس سلیه، یک پزشک جوان و پر انرژی در دانشگاه مونترال کانادا، مشغول آزمایش روی موش‌ها بود. او می‌خواست تأثیر هورمون‌های تخمدان رو روی موش‌ها بررسی کنه. اما یه اتفاق عجیب افتاد. هر بار که می‌خواست به موش‌ها هورمون تزریق کنه، اونا از دستش فرار می‌کردن و می‌ترسیدن. سلیه دید که این موش‌ها چه هورمون بهشون تزریق بشه و چه یه ماده بی اثر یه سری علائم مشترک دارن. غده‌های فوق کلیه‌شون بزرگ میشه، سیستم ایمنیشون ضعیف و دچار زخم معده میشن. سلیه اول فکر کرد که حتما یه اشتباهی کرده، اما بعد یه ایده به ذهنش رسید. ممکنه این علائم به خاطر خود تزریق باشه؟ به خاطر ترس موش‌ها از سوزن و دست‌های سلیه؟ اون متوجه شد که بدن به هر نوع تهدید و آسیب مثل سرما، گرما، عفونت یا ترس به یک شکل مشخص و غیر اختصاصی واکنش نشون میده. این کشف سنگ بنای تمام کارهای آینده‌اش شد. اون بعدها در کتاب مشهورش به نام استرس زندگی نوشت: پزشکان تا قبل از او فقط به دنبال پیدا کردن نام و درمان یک بیماری مشخص مثلا دیابت یا سرماخوردگی بودند و به این توجه نداشتن که بدن در برابر همه تهدیدها چه جسمی و چه روانی یک واکنش عمومی و مشترک از خودش نشون میده. بعد از اون کشف بزرگ، سلیه نظریه سندرم سازگاری عمومی رو مطرح کرد که بدن در 3 مرحله به استرس پاسخ میده. مرحله اول هشدار یا آلارم. اینجا همون لحظه‌ایه که تهدید رو حس میکنی. بدنت زنگ خطر رو به صدا در میاره. هورمون‌هایی مثل آدرنالین و کورتیزول ترشح میشن تا برای جنگیدن یا فرار کردن آماده بشن. تپش قلبت بالا میره، نفسات تند میشه و عضلاتت منقبض. مرحله دوم مقاومت یا رزیستنس. اگه تهدید ادامه پیدا کنه، بدن سعی میکنه باش کنار بیاد. منابع انرژیش رو مدیریت میکنه، سعی میکنه به حالت عادی برگرده. اینجا ممکنه فکر کنی که به وضعیت استرس عادت کردی و دیگه خیلی اذیت نمیشی. اما در واقع بدن هنوز درگیره و انرژی زیادی داره مصرف میکنه. مرحله سوم فرسودگی. این خطرناکترین مرحله است. اگه استرس برای مدت خیلی طولانی ادامه پیدا کنه، بدن دیگه نمیتونه مقاومت کنه. منابع انرژیش تموم میشه، ترشح مداوم و زیاد کورتیزول باعث تضعیف سیستم ایمنی میشه و میتونه منجر به علائمی مثل افزایش وزن، دیابت، پوکی استخوان، فشار خون بالا، خستگی، مشکلات سلامت روان مثل اضطراب و افسردگی بشه. اینجا جاییه که آدم‌ها مستعد امراض مختلفی مثل بیماری‌های قلبی و ناراحتی‌های اعصاب و گوارش و غیره میشن که از قبل تو نقشه ژنتیکشون هست. خب حالا که فهمیدیم استرس چقدر میتونه خطرناک باشه، سوال اصلی اینه: چطور میتونیم این قاتل خاموش رو مهار کنیم تا جلوی ترشح بی‌رویه کورتیزول رو بگیریم و اجازه ندیم بدنمون فرسوده بشه؟ کلید ماجرا همینجاست. یکی از قدرتمندترین و مهمترین راه مدیریت استرس که منجر به کاهش ترشح کورتیزول میشه، رواندرمانی هست. شاید براتون عجیب باشه، اما تحقیقات علمی این موضوع رو ثابت کرده.
برای مثال در تحقیقی که توسط آلن عباس در کانادا انجام شد، مشخص شد که رواندرمانی پویشی به طرز چشمگیری باعث کاهش بستری شدن بیماران مزمن در بخش اورژانس بیمارستان گردید. این یعنی با صحبت کردن و درک ریشه های مشکلاتمون میتونیم تاثیر استرس را روی جسممون کاهش بدیم. راهکار بعدی و بسیار در دسترس مدیتیشن یا مراقبه هست. لازم نیست ساعتها وقت بذارید. حتی شروع با چند دقیقه در روز هم میتونه معجزه کنه و کم کم زمانش رو افزایش بدی. تمرین‌های ذهن آگاهی و تنفس عمیق سیگنال آرامش رو به مغز میفرستن و کورتیزول رو پایین میارن. نوشتن و تکرار جملات تأکیدی مثبت هم میتونه بسیار مفید باشه و به تغییر الگوهای فکری استرس‌زا کمک کنه. اما متاسفانه اهمیت این راهکارهای ساده و کم هزینه هنوز به اندازه کافی به مردم آموزش داده نشده. ما گاهی حاضریم شبانه روز تعداد زیادی قرص بخوریم و عوارضش رو تحمل کنیم، اما از انجام کارهایی مثل 3 بار مراقبه کوتاه در طول روز غافل بشیم. در پایان نکته مهمی که حتما لازمه بهش اشاره کنم اینه که استرس همیشه هم بد نیست. هانس سلیه استرس را به 2 نوع تقسیم کرد: یوسترس یا استرس خوب و مثبت. این همون استرسیه که باعث میشه صبح از خواب بیدار شیم و برای رسیدن به اهدافمون تلاش کنیم. استرس یک امتحان مهم، یک رقابت ورزشی یا شروع یک پروژه جدید. این نوع استرس به ما انرژی و انگیزه میده. سلیه میگفت زندگی بدون استرس مرگه. بدن ما به میزان متعادلی از کورتیزول و آدرنالین نیاز داره. دیسترس یا استرس بد و مخرب. این همون نوع استرسیه که باعث فرسودگی و بیماری میشه. استرس ناشی از یه شغل بی‌کیفیت، یه رابطه سمی یا مشکلات مالی که تمومی ندارن. این استرس به مرور ما رو از پا در میاره. هانس سلیه با اینکه چندین بار نامزد جایزه نوبل شد، اما هیچ وقت برندش نشد. ولی میراثی که از خودش به جا گذاشت ارزشمندتر از هر جایزه‌ایه. اون به ما یاد داد که استرس دشمن اصلی ما نیست، بلکه واکنش ما به استرس تعیین میکنه که چه اتفاقی برای ما میفته. اون معتقد بود که ما میتونیم یاد بگیریم چطور استرس رو مدیریت کنیم، نه اینکه ازش فرار کنیم. مدیریت استرس یعنی خودمون رو مرتب مانیتور کنیم. اگه حس کلافگی، انقباض یا خستگی داریم، در اولین فرصت ممکن در جای آروم قرار بگیریم و مراقبه کنیم. با رهاسازی خودمون و تسلیح اجازه بدیم تا با احساساتمون روبرو بشیم. شاید اولش سخت به نظر بیاد، ولی خیلی به کاهش ترشح کورتیزول کمک میکنه. یادمون باشه احساسات سرکوب شده در روان ما عامل اصلی ایجاد استرس های ما هستن که گاهی تنها از عهده تجربه اونا بر نمیاییم و حتما باید در اتاق درمان و با کمک درمانگر ماهر تجربه بشن. در انتهای جمله زیبا و بسیار ارزشمند از هانس سلیه: یک زندگی طولانی، سالم و شاد نتیجه مشارکت در پروژه‌های معنادار و هیجان انگیزیه که به زندگی دیگران هم کمک میکنه.